خب دوستان، حالا نوبت لوله گذاری کفه. ولی قبل از این من یه چیزی یادم اومد که هم یه مقدار حالت درد دل داره، هم یه مقدار حالت اطلاع دادن داره. یه سری از دوستان وقتی میان ویدیوها رو میبینن با نگاهی میبینن که بخوان ایراد بگیرن. ببینید دوستان، من هیچ وقت ادعا نداشتم که کارم بهترینه. من هیچ وقت نیومدم بگم که من استاد تمام برقکارهای دنیامو ولی شما هم باید بیاین از من یاد بگیرید. نه، نظر من این نیست. من دارم از کارم فیلم میگیرم. شاید تو این فیلم گرفتن ها، تو این ویدیوها یه نکته‌ای باشه که بعدها بخواد به درد یه نفر بخوره. من با این دید دارم کارم انجام میدم و یه سری از دوستان میان ببینن که کجای کار یه ایراد داره تا همونو برگردن بگن آقا تو اصلا به درد این کار نمیخوری. بابا من اصلا این کار نیستم. من همجوری از در اومدم تو، میخوام چند تا لوله رو به هم وصل کنم و برم. شما ببین، اگر چیزی از اینجا به دردت خورد بردا با خودت ببر، اگرم به دردت نخورد رد شو برو دیگه، ما رو نگاه نکن. جدا از این، یکی از دوستان دیروز اومده بود میگفت، کامنت گذاشته بود که آقا قوطی تو که انقدر توی کاره، همون بهتر که گچکار توشو گچ پر کنه بره. اولا که من کارم ایراد داشته باشه دلیل بر این نمیشه که یکی دیگه بیاد یه اشتباه دیگه انجام بده. دوما ببینید ساختمونایی هستن که اینجا به پست ما میخوره، طرف میاد میگه آقا من نمیخوام دوباره هزینه کنم گچکار بیاد گچ کنه، بعد تو بخوای گچو شیار بزنی، بخوای بکنی. برای همین نمیتونیم قوطی بیایم هم سطح گچ بکنیم. یه سری از دوستان میگن بین کرم زدن بیا قوطی گذاری کن. گچکار هیچ وقت، حالا اینجا که اینجوریه، نمیان بگن آقا ما این خونه رو، این ساختمون رو کرم بندی میکنیم، میریم شما قوطی گذاری تو بکن، بعد ما میایم بین کرمونو پر میکنیم. گچکار میگه آقا من این اتاقو کرم میگیرم، پشت بندش پر میکنم. پس اینجوری من باید وایسم این اتاقو کرم بگیره، قوطی این اتاقو بذارم، بعد دستم بذارم زیر چونم، اون بره اتاق بعدی رو کرم بگیره، بعد کرم اون من برم قوطی بذارم. اینجوری من باید 10 روز 15 روز وایسم تا یه دونه باید 100 متری بخوام فقط قوطی بذارم. بنابراین ما باید یه کاری بکنیم که حالا شمشه بذاریم کجی دیوار و راستی دیوار رو در نظر بگیریم تا بتونیم قوطی گذاریمون رو انجام بدیم. حالا این بینم پیش میاد که مثلا بالای دیوار یه مقدار قوس داره به سمت داخل که گچکار مجبور میشه به خاطر اون قوس گچخور دیوار رو 5 سانت بیشتر بگیره. بابت همون قوطی من 5 سانت تو میمونه. این ایراد کار من نیست، این ایراد کار تیغه کشه که باعث شده اینجوری بشه. حالا این بحثو طولانی نمی‌کنم که حوصله‌تون سر نره. میرسیم به قوطی گذاری. آقا من اول این ویدیو این لیست گفتم این ساختمون استاندارد نیستش که ما بخوایم بر اساس استانداردها کارامون رو انجام بدیم. این یه ساختمون غیر استاندارده که به یه ساختمون غیر استاندارد دیگه اضافه شده، همه چیش از پایه غیر استاندارده و ما باید برقکاریمون رو بر اون قضیه وفق بدیم. بنابراین نمیتونیم بیایم کارهای خودمون رو بکنیم و مالک هم حقیقتش موافقت نکرد. خب دوستان، این لوله میخواد بره داخل این زانو. این زانویا یه مقدار این قسمتشون رو برجسته درست کردن که لوله وقتی میره داخلش لوله هم سطح این قسمت بشه، ولی بازم نمیشه. یه لبه‌ای داره که شما موقع فنر زدن سر فنر میاد توی این قسمت‌ها گیر میکنه تو زانویا. یعنی شما اینجا که فنر رو میزنی میاد پایین، فنر میاد اینجا این قسمت سر لوله گیر میکنه. برای همین بهتره که سیم کشیتون هم وقتی لوله گذاری کف انجام شد همون موقع قبلش سیم کشی رو انجام بدین و بعد روی لوله هاتون رو بوتون ریزی کنید. اگه شما بوتون ریزیتون رو انجام بدین بعد بخواید فنر بزنید توی مسیرهای طولانی بالای 10 متر امکان داره که فنر توی زانوی دوم رد نشه، زانوی اول رو رد میکنه، ولی وقتی میخواد برسه از توی لوله به زانوی دوم اینجا سر لوله بعدی گیر میکنه و دیگه قدرت فنر اونقدی نیستش که رد کنه. خب سر لوله رو جا میزنیم
خب دوستان این لوله نمیتونست بچرخه اینجوری باشه، برای همین ما اندازه زدنمون رو چون لولمون هم زیادی بزرگه باید حدس بزنیم. همیشه سعی کنید یه مقدار بیشتر حدس بزنید که بتونید ازش کوتاه کنید. اگر کوتاه حدس زده باشید دیگه نمیتونید بهش اضافه کنید. لولتون میشه 2 تیکه اگرم بخواید اضافه بکنید. من اینو از اینجا میزنم که وقتی میخواد بیاد پایین برسه هم اندازه زانویی بشه. خب لولمون هم یه مقدار قوس گرفتش که بتونه داخل زانویی بره. به این شکل از این قوطی وصل شد به اون قوطی. الان اونجا یه دونه پریز برق داریم، یه خود دورتر واسه جفتشون بیفتن تو کار. الان اینجا یه دونه پریز برق داریم، یکیشون هم آنتن هستش که رفته به سمت بالا. از این پریز برق لوله میاد پایین و به پریز بعدی انشعاب میده و خود اینم از جب مینیاتوری انشعاب گرفته و دوباره از این پریزم به پریز بعدی و از این پریزم دوباره میرسه به این یکی قوطی که این دیگه پریز نیست، این روشناییه. برای دوستانی که میگن بهتره که روشنایی جدا باشه از قسمت پریزا، دوستان ببینید اینجا اصلا این کلید روشنایی میخواد کلا یه دونه لامپ 12 وات LED رو روشن بکنه. برای 12 وات مالک اجازه نمیده به ما که من یه سرخط دیگه بگیرم و بیارم برای این بذارم. آره اگر کلید روشنایی میخواست بیاد 50 تا هالوژن و نور مخفی و لوستر رو روشن بکنه، این بهتره که شما سرخط جدا براش بگیرید. ولی وقتی که این کلید روشنایی میخواد 12 وات فقط مصرف بکنه، نیاز نیستش که یه سرخط جدا بگیرید و فیوز مینیاتوری جدا بذارید. از این لحاظ که اگر اتصالی پیش بیاد روشنایی از پریزا جدا باشه، آره خوبه. اگر مالک موافقت کرد شما سرخط روشنایی رو با پریزا جدا بکنید، برای اینکه وقتی روی پریزا کار میکنید حداقل نور داشته باشه اتاق. ولی اگر موافقت نکردن برای سرخط روشنایی که واتشون پایینه نیاز نیستش که جدا باشه. منم اینجا برای اینکه یه 12 وات هستش از پریز سرخط گرفتم واسه کلیدمون و از اینجا دیگه به جای دیگه ای نمیره. خب لوله کشی ها رو انجام میدم و بعدش میرسیم به سیم کشی. من مسیر لوله کشی ها رو براتون توضیح دادم، کار تمام شدم یه دونه ویدیو براتون میگم.